वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा या रब्बा करे किसी प्यार का यूं ना हो बंटवारा मौला मौला मेरे हमें तू ही सहारा تو هرچی میخوای من نمیذارم بهش برسی. تو حسنا رو میتونی احمق فرض کنی ولی منو نه. من نمیذارم تو به خواسته های شومت برسی. اگه من موفق شدم که تا اینجا تو خونه شما بیام، درست همین جوری یه روز تو زندگیتونم میام. شما چه بخوای چه نخوای. تو ذره خجالت نمیکشی که داری حسنا رو فریب میدی؟ از سادگیش داری سوء استفاده میکنی، اصلا خجالتم نمیکشی. ای بابا، تو اونو فریب میدی بعد به من تهمت میزنی؟ جالبه. نمیخوام باهات حرف بزنم. از خونه من برو بیرون، وسایلاتو جمع کن و برو. من دیگه باهات هیچ رابطه‌ای ندارم. نه علی، تو رابطه‌ای که با من داری و نمیتونی با هیچ کس دیگه ای داشته باشی. من دیگه واقعا دارم ازت متنفر میشم. عالیه دیگه، هم عشقت مال منه هم نفرتت، چون که هر احساسی که مربوط به تو باشه فقط حق منه، فقط من دیگه فریب حرفاتو نمیخورم تمنا، دیگه نه. به دختر دایید بگو وسایلشو جمع کنه و فردا صبح از اینجا بره و یه جای دیگه واسه خودش پیدا کنه. علی تو داری چی میگی؟ الان بهش بر میخوره. بهش بر میخوره به من ربطی نداره. تو خونه من فقط اونی زندگی میکنه که من اجازهشو بدم. تمام. حسنا، اگه میدونستم علی اینقدر ازت عصبانی میشه هیچ وقت اینجا نمی اومدم، چون من فقط میخوام خوشحال ببینمت. علی خودت گفتی که اینجا خونه منم هست، پس خواهرم چرا نمیتونه اینجا بمونه؟ حسنا تو چرا نمیفهمی؟ من هر حرفی بزنی میتونم قبول کنم ولی این حرفتو نمیتونم. بهش بگو از اینجا بره. این از اینجا هیچ جا نمیره. من این لجبازی بیجا تو نمیفهمم علی. فهمیدم. این از من بیشتر برات مهمه. من میرم. یعنی مامان راست میگه؟ حسنا همدن این پولو به هم داده که جلوی علی اون آدم خوب بشه و ما آدم بد؟ نه، دل من چرا قبول نمیکنه؟ حسنا نمیتونه همچین کاری کنه. ولی مامان اون هیچ وقت اینو نمیفهمه. من باید پول حسنا رو برگردونم. در ضمن این پولو که حسنا داده، اما بازم این پول علیه. وقتی اون نمیخواد با همون نسبتی داشته باشه پس منم پول اونو نباید قبول کنم. من دیگه باید از اینجا برم. تو قرار نیست جایی بری مینا. تو مگه ندیدی؟ علی به خاطر من از اینجا رفت. اون از من متنفره. اون چرا باید متنفر باشه؟ اون فقط عصبانیه. چند روز دیگه عصبانیتش از بین میره. نه حسنا، من نمیخوام به خاطر من این زندگی سر و سامون گرفتن به هم بریزه. من میخوام همیشه خوشحال ببینمت. وقتی اینقدر منو دوست داری من این کارو برات نکنم؟
تو هیچ جایی نمیری مینا. نگران علی نباش، من راضیش میکنم. تو چقدر خوبی حسنا. تو میدونی که من چه رابطه‌ای با علی داشتم، ولی با وجود اون بهم شک نمی کنی و منو تو خونت نگه داشتی. قبل از اینکه رابطه‌ای با علی داشته باشی تو خواهر منی مینا. خواهری که منو خیلی دوست داره و من هیچ وقت بهت شک نمی کنم مینا. تو راست میگی حسنا. نکنه داری لطفه مامان بابا رو جبران میکنی؟ چی داری میگی مینا؟ من محبت دایی جون و محبت تو رو هیچ وقت نمیتونم جبران کنم. خواهرم رو به چه سختی تونستم پیدا کنم. حالا بذارم اینجوری بره؟ این اصلا ممکن نیست. حالا تو بشین، من برمیگردم. کجا میری؟ هیچ جا. یه کاری یادم اومد که باید انجامش بدم. تو بشین. از من چی رو پنهون میکنی حسنا؟ نگران علی مگه نه؟ کجا میخواد بره؟ دوباره که بر میگرده همینجا پیش من. من چطور باید از شهر تمنا خلاص بشم؟ چطور؟ اگه حسنا منو با تمنا میدید چی؟ نه من باید به حسنا بفهمونم. حسنا چرا حرف منو قبول نمیکنه؟ این نقشه تمناست. من نباید تمنا رو تو خونم راه میدادم. تمنا هر وقتی ممکنه رجوع به من به حسنا بگه. هر وقتی. من چی کار باید بکنم؟ چی کار باید بکنم خدایا؟ علی چه شده؟ نمیدونم علی کجا رفته. قبلا هیچ وقت همچین کاری نکرده بود که گوشیشو جواب نده. حالا مینا با خودش چه فکری میکنه که بین من و علی اینجوری تفاهمه؟ علی گاهی اوقات غیر منطقی فکر میکنه. گوشیمم جواب نمیده. من اینجا نگرانم اما اون
اولین فاصله رو که بینتون ایجاد کردم. حالا باهات کار دارم حسنا. به اون علی خیلی اعتماد داری؟ این اعتماد تو با خاک یکسان میکنم اگه این کارو نکنم؟ اسمم مینا نیست. انی بیا دخترم. انی داری کجا میری؟ داری دانشگاه میری یا کار دیگه ای داری عزیزم؟ کجا داری میری؟ راستش من 2-3 جا واسه کار درخواست دادم، به خاطر همون میرم. کار؟ دخترم کار کردنت اینقدر مهمه؟ مامان این کجاش اشکال داره؟ ما دوتا چقدر تغییر کردیم. در ضمن کار کردن عیب نیست. دیگه زندگیمو میخوام به روش خودم پیش ببرم. ماشاءالله دخترم چقدر فهمیده شده. از شنیدن این حرفات خوشحال شدم. کاش اینو قبلا میفهمیدم مامان. مجبور نمیشدیم این روزا رو ببینیم. نگران نباش عزیز دلم. آدم ها همیشه با شکست موفق میشن. تو وقتی خوشحالی که همه چی بر وفق مراده. یه چیزی بگم مامان؟ آره بگو. این شرایط بد منو با مامانم آشنا کرد که مرکز زندگیش فقط منم، که خوشحالی و غمش فقط به من ربط داره. وای مامان دیرم شد، من دیگه میرم. صبونتو بخور عزیزم. خوب من بیرون یه چیزی میخورم، شما فقط دعا کنین این کارو به دست بیارم. انشالله خدا موفقت کنه عزیزم. مرسی مامان، خداحافظ. برو به سلامت. برو قربونت برم. خدایا خودت به دخترم کمک کن. تو اومدی؟ کجا بودی؟ من از دیشب خیلی نگرانتم. واقعا؟ چرا؟ فرصت حرف زدن با منو پیدا کردی؟ تو چی داری میگی؟ تو هنوزم ازم ناراحتی؟ تو چرا نمیفهمی که مینا به جز من هیچ کسو نداره؟ من نمیتونم تنهاش بذارم. این مشکل من نیست. هر اتفاقی بیفته تمنا نمیتونه تو این خونه زندگی کنه. چرا این حرفو میزنی؟ چرا اینقدر عصبانی هستی؟ پس بهش بگم کجا بمونه؟ هر جا بمونه، ولی اینجا نمیتونه بمونه حسنا. و اگه من بگم که نمیذارم اون از این خونه بره چی؟ پس جواب من اینه که تو هم باش برو. علی چی داری میگی؟ آره حسنا، اگه تمنا بیشتر از من برات مهمه تو هم میتونی پس باش بری.
حسنا، مینا تو اینجا چی کار میکنی؟ تو گریه میکنی؟ نه، نیازی نیست از من پنهون کنی. من همه چی رو شنیدم. چی؟ تو چی شنیدی؟ حرفای تو و علی رو. من میدونم که از اومدنم به اینجا خوشش نیومد، ولی این به این معنی نیست که باهات همچین رفتاری داشته باشه. نه مینا، تو داری اشتباه میکنی. علی اصلا اینطوری نیست، اون خیلی حواسش به منه. ولی به نظر نمیرسه. حسنا اینجا خونه ای تو هم هست. اگه تو منو به اینجا آوردی پس به این معنی نیست که علی باهات همچین رفتاری کنه. ها؟ باشه درسته، با من هر مشکل و هر مسئله‌ای داره به کنار، ولی تو که زنشی مگه نه؟ و اون خودشو چی فرض کرده؟ اون داشت میگفت باید از اینجا بری و تو هم ساکت وایسادی و شنیدی. اگه من جای تو بودم پس یه لحظه هم تو این خونه نمیموندم. ولی تو جای حسنا نیستی. نیازی هم نیست بین ما مداخله کنی. ما دوتا خودمون خیلی بهتر میدونیم مسائلمون رو چطور حل کنیم. مینا، نمیدونم این انی کجا مونده. آخه من که منش کرده بودم. نمیدونم اصلا لازم بود دنبال کار بره. کجا به حرفم گوش میده آخه این دختر؟ من خیلی خوشحالم. چی شده؟ مامان، من کار پیدا کردم. واقعا؟ آره، خیلی مبارکت باشه. من خیلی خوشحالم. شما نمیدونین یه کار خیلی خوبه. جدی میگی؟ مامان، دیگه شرایطمون تغییر پیدا میکنه. من خیلی خوشحالم برات. مامان، من تصمیممو گرفتم. چه تصمیمی؟ دیگه توی این محله زندگی نمی‌کنی. دیدی؟ این همون دختر دیتی که ازش دفاع می‌کردی. این داره تلاش میکنه بین ما دوتا اختلاف ایجاد کنه. حرفاش کجا اشتباه بود؟ درست میگفت دیگه. این خونه من نیست. خونه چه ارزشی داره حسنا؟ من مال تو هم. آره دارم میبینم. تو هم تحت تاثیر حرفای تمنا قرار گرفتی؟ نه علی، من فقط از این ناراحتم که اینقدر تو زندگیت ارزش دارم که راحت بهم گفتی از این خونه برم. معذرت میخوام حسنا. منظور من اون نبود. من تو عصبانیت یه چیزی گفتم. معذرت میخوام. یعنی قراره هر دفعه که ناراحت و عصبانی شدی منو بندازی بیرون؟ حسنا، نه حسنا، من به زندگی بدون تو حتی فکرم نمیتونم بکنم. باشه، تو که انقدر دوستم داری حداقل این خواسته خیلی کوچیک منو قبول کن. من قول میدم که دیگه هیچی ازت درخواست نکنم. قول میدم، لطفاً. حسنا، تو چرا اینقدر لج میکنی؟ اگه مشکل جای زندگی تمن است، من برای اون یه جا برای زندگی پیدا میکنم. اما علی، حسنا، ببین حسنا، گفتی تمنا جایی نداره که زندگی کنه، پس ما براش یه خونه میگیریم. اونم خوشحال میشه، ما هم خوشحال میشیم.
اما اون تنهایی چطور زندگی کنه علی؟ حسنا، تمنا بچه کوچیک که نیست. و علاوه بر این اون مسئولیتش با ما نیست. ببین حسنا، من هر کاری میکنم به خاطر تو میکنم. ولی من چطور بهش بگم از اینجا بره؟ اگه ناراحت بشه چی؟ چرا ناراحت بشه؟ ما اونو بیرون نمی کنیم، بلکه یه خونه دیگه بهش میدیم. ببین حسنا، من اصلا دوست ندارم که یکی بیاد و مزاحم زندگیمون باشه. علی اون که اصلا اذیت نمیکنه. نمیدونم تو باهاش چه مشکلی داری. اگه تو در مورد تمنا بفهمی دیگه حتی نمیخوای قیافشم ببینی. به چی فکر میکنی؟ هیچی. ببین حسنا، دیگه خیلی بحث کردیم. الان واضح به اون دختر دید بگو که بار و بندیلشو جمع کن و از اینجا بره. علی خودت فکر کن. اون همین جوریش هم ناراحته و من نمیتونم بدترش کنم. و منم نمیخوام که تو ناراحت باشی. منظورت چیه؟ هیچی. ببینم حسنا، تو شوهر و زندگی تو دوست داری یا دختر دایی تو؟ متوجه نمیشم. ببین حسنا، برای یه زنی که ازدواج کرده از همه یه پیوندش مهمتر پیوند ازدواجشه. من به همه خواسته‌هات احترام میذارم، ولی تو این مسئله بیشتر از این دیگه نمیتونم. اگه تو نمیتونی با تمنا حرف بزنی، من خودم حرف میزنم. نه، من خودم باهاش حرف میزنم. باشه. حالا یه چیزی برام بیار بخورم. از دیشب هیچی نخوردم. خیلی گشنمه. منم منتظر تو بودم و هیچی نخوردم. بریم. حالا یه چیزی بخوریم. علی، تو با من چطور میتونی همچین کاری کنی؟ قبلا میگفتی این خونه منه و الان دنبال اینی که من از این خونه بیرون کنی. اما نه، منم به این آسونی از اینجا نمیرم. این خونه و تو فقط حق من هستی و من هر کاری میکنم که این حقو به دست بیارم. اینجا نمیمونیم. اما این خونه یه خودمونه. به علاوه ما تا حدی باهاش کنار اومدیم، مگه نه؟ مامان، موضوع کنار اومدن نیست. موضوع کیفیت زندگیه. اگه ما میتونیم خونه بهتر از این داشته باشیم پس چرا نریم؟ سر صبح که حرفای عاقلانه میزدی، الان باز حرفای بچگونه. ببین دخترم، تو تا بخوای کارتو شروع کنی طول میکشه. چرا میخوای پولتو هدر بدی آخه؟ خونه جدید که راحت نیست، اجاره داره، 1000 تا خرج دیگه. کی میخواد پولشو بده؟ مامان، شما نگران اون نباش. حقوق من خیلی خوبه. دخترم چرا نگران نباشم؟ من نمیذارم تو پولاتو هدر بدی. دیگه باید ازدواج کنی و ما هزینه‌های خیلی بزرگتری در انتظارمونه. اصلا میدونی اینو؟ مامان، من الان نمیخوام ازدواج کنم. آه. من میخوام با مامانم بمونم. من میخوام واسه مامانم خیلی کارا بکنم. اما اینی دخترم، مامان، من به همه حرفاتون گوش دادم. الان باید شما به حرفم گوش بدین. لطفاً. مامان، ما خونه گرون نه، فقط توی محله تمیز یه خونه خوب میگیریم.
حتی من حرفم زدم. کار دل خودتو کردی و الان داری به من میگی؟ من میدونستم که به حرفم گوش نمیدین، واسه همین بدون شما خونه رو دیدم. حالا انقدر بزرگ شدی که خودت سرخود تصمیم میگیری ها؟ مامان، این تصمیم برای هر دوتامونه. این به نفع هر دومونه. بیا مینا، بشین. غذا برات بکشم. تو حرف میزنی یا من حرف بزنم؟ من حرف میزنم. چی شده؟ مگه چه حرفیه؟ مینا، من فکر کردم که منظورم اینه که ما دوتا فکر کردیم که تو همیشه مستقل زندگی کردی و اونجوری هم دوست داری. پس ما فکر کردیم که برات خونه جدا بگیریم. چرا واضح حرف نمیزنی؟ میخوای من از خونت بیرون بندازی؟ حسنا، این یعنی که همه اون حرفا و قول و قرار و دروغ بوده؟ راست میگن، خواهر خود و آدم فرق میکنه. کاش یه خواهر داشتم که برای من با همه دنیا میجنگید. مینا، من و اگه من بگم که این تصمیم حسن است، نه تصمیم من، چی؟ اینی اگه من حرفتو قبولم بکنم ما این خونه رو چی کارش کنیم؟ مشکل چیه؟ میفروشیمش. بفروشیم؟ تو نمیتونی بفهمی، یا شاید فراموش کردی که این خونه آخرین یادگاری باباته. باشه مامان، نمیفروشیمش. اینو اجاره میدیم و اینجوری پول اجاره هم گیرمون میاد. ولی دیگه اینجا نمیمونی. مامان، شما ازم ناراحت شدی؟ مامان اگه بگین من بهتون اصرار نمی کنم، ولی اینجوری ازم ناراحت نباشین. من ازت ناراحت نیستم عزیزم، ولی من نمیذارم الکی پولاتو خرج کنی، فهمیدی؟ خیلی خوب، تو بشین من برات غذا میارم عزیز. از صبح هیچی نخوردی، حتما خیلی گرسنه شدی. من غذا میارم با همدیگه بخوریم. راستی بگم باید در مورد محل کاره، در مورد اینکه کارت چی هست و همه جزئیاتشو بهم بگی، باشه؟ میرم غذاتو بیارم. مامان، من همه اون چیزایی رو بهتون میدم که علی ازتون گرفت. مگه چیه که من دخترم؟ من براتون پسر میشم و نشونتون میدم. من همه اون خوشی ها رو بهتون میدم که حقتونه. پس من اینو میگم که اگه تو دل تو هیچی نیست، پس با اینجا موندنم چه مشکلی داری؟
تو دل من اگه چیزی بود من نمیذاشتم حتی یه دقیقه اینجا بمونی، حتی اگه حسنم خیلی ناراحت میشد. برای همین بهتر همینه که از شرافتم سوء استفاده نکنی و از اینجا بری هرچه زودتر. مرسی حسنا، مرسی که اینقدر به هم بی احترامی کردی، اونم تو خونه خودت. اگه میمردم از این بهتر بود. مینا حرف منو بشنو. مینا، علی چی کار کردی؟ لطفاً بیا برو باش حرف بزن وگرنه یه کاری دست خودش میده. اون هیچ کاری نمیکنه، من خوب میشناسمش. مینا به حرفم گوش بده. مینا درو باز کن. حسنا از اینجا برو، نمیخوام با کسی حرف بزنم. مینا باز کن لطفاً یه بار به حرفم گوش بده. بهت گفتم نمیخوام با کسی حرف بزنم. مینا من میدونم از حرفای علی ناراحت شدی، من از طرف اون ازت معذرت میخوام. لطفاً حسنا تو نیازی نیست از طرف کسی معذرت بخوای، با دختری مثل من باید همچین کاری بشه. از اینجا برو. مینا لطفاً از این حرفا نزن. باشه لطفاً درو باز کن، لطفاً این درو باز کن، لطفاً. مینا لطفاً درو باز کن. من بهت گفتم از اینجا برو، دیگه هیچ دلیلی واسه زنده موندن ندارم. از اینجا برو. مینا لطفاً به حرفم گوش بده. من علی رو راضی میکنم، لطفاً یه بار به حرفم گوش بده. مینا لطفاً درو باز کن، من دلم شور میزنه. مینا الو، چطوری عزیز دلم؟ تو چرا به هم زنگ زدی؟ من بهت پول دادم ویکی. انی چه شده؟ حالا واقعا فکر کردی که من اینقدر عوضی و بیشعورم که هر باری که بهت زنگ میزنم یعنی میخوام ازت پول بگیرم؟ واقعا؟ پس واسه چی زنگ زدی؟ همینجوری میخواستم حالتو بپرسم. چطوری؟ کجایی؟ چی کار میکنی؟ اصلا دیدنم نمیای، دلم برات تنگ شده. من باهات هیچ حرفی ندارم دیگه، باهات هیچ رابطه‌ای هم ندارم. نه خیر عزیز دلم، اینجوری میگی دلمو میشکنی. من و تو رابطه عمیقی با هم داریم که هر چقدر بخوای نمیتونی این کارش کنی. آخه تو چی میخوای ویکی؟ میخوام که یه بار دیگه به دیدنم بیای. راستی امشب یه مهمونی هستش، یا با هم بریم. اون دهنتو ببند، من ازت متنفرم، ازت چندشم میشه، فهمیدی؟ من افسوس اون روزاییو میخورم که بهت اعتماد کردم. ببین من اونقدرام بد نیستم، نگاه کن همه تو رو رها کردم، فقط من موندم که هنوز واسه بودن کنارت خیلی بیقرارم. اینجور عشقو کجا میتونی پیدا کنی؟ آدم عوضی مثل تو رو اولین بار دیدم. خوبه، حداقل این یه ویژگی رو دارم که منو از همه متمایز. به هر حال من اصلا ازت اجازه نخواستم، تو باید به این مهمونی بیای، میفهمی؟
و اگه من نیام چی؟ تو منو خیلی خوب میشناسی. من میام جلوی در خونتون. خونه من؟ آره، من آدرس خونتون رو پیدا کردم. چه محله کثیفی زندگی میکنی. واقعا از دیدن حال و روزت ناراحت میشم. به هر حال اگه میخوای با من کل کنی، منم زندگی کردن تو اون محله رو برات خیلی سخت میکنم. ویکی لطفاً به من کاری نداشته باش. ماما. ای بابا، اینی چه شده؟ تو خیلی خوب میدونی که این التماسات روی من هیچ تأثیری نداره. این مزخرفاتو تمومش کن. اگه یه بار دیگه تلاش کنی با دخترم صحبت کنی، من میدونم و تو. به به، شما این خاله؟ پس اینی همه چی رو بهتون گفته. واقعا ناراحت میشم وقتی شما رو تو این حال میبینم. تو اینجوری آدم نمیشی. مجبورم میکنی به پلیس گزارش بدم. آره، حتما گزارش بدیم. حتما بریم پیش پلیس. ولی یه چیزی رو به یاد داشته باشید که حالا اون ناهید بزرگ نیست، بلکه یه ناهید معمولی هستین که توی محله معمولی زندگی میکنه. پس حرفاشو کی گوش میده؟ و در ضمن اون برادرزاده دوست داشتنید علی هم تنها ولت کرده. پس بهتون توصیه میکنم که شما هم به آینده خودتون و دخترتون فکر کنین. من نیازی به توصیه های تو یکی ندارم، فهمیدی؟ و بعد از این اگر تلاش کردی به دخترم زنگ بزنی یا اینکه اذیتش کنی، یادت بمونه من راحتت نمیذارم، فهمیدی؟ الان بازی جالب ترم شد. علی لطفاً بریم. اون در باز نمیکنه. من بهت گفته بودم لطفاً بیا بریم. من بهت گفتم که نمیرم. علی لطفاً بیرحم نباش. اون همینجوری هم داغونه. اگه خدایی نکرده یه اشتباهی بکنه من نمیتونم خودمو ببخشم. من که گفتم نمیرم حسنا. علی قسمت میدم یه بار باهاش حرف بزن. من میدونم الان یه کاری دست خودش میده، مطمئنم. مامان داری چی کار میکنی؟ اون دیگه نمیتونه بهت زنگ بزنه. اون به این راحتی ها منو ول نمیکنه. اینی دخترم تو چرا نگران هستی؟ من کنارت هستم دیگه. وقتی شماره‌ت عوض بشه اون وقت چطوری میخواد بهت زنگ بزنه آخه؟ اما مامان اگه عکسامو تو اینترنت پخش کرد چی؟ مینا در باز کن. علی لطفاً تو بهش بگو در باز کنه. لطفاً بهش بگو. تمنا این مسخره بازی رو تموم کن و در رو باز کن. علی اگه چیزی شده باشه چی؟ هیچ چیش نمیشه. تمنا علی در رو بشکن لطفاً.
تمنا در رو باز کن. علی اون در رو باز نمی کنه، در رو بشکن. نه خیر دخترم، اون همچین کاری رو نمی‌کنه. اینا همش تهدیدای تو خالیشه. اگه خدایی نکرد همچین کاری رو هم کرد، اون وقت میدونم چی کار کنم. زود باش. تمنا مینا مینا این کارو نکن. مراقب باش. لطفاً علی بیارش پایین. بیا پایین. داشتی چی کار میکردی؟ بگو. میذاشتی که بمیرم. چرا نجاتم دادی؟ اگه چیزیت میشد من چی کار میکردم؟ منظورم اینه حسنا این غمو نمیتونست تحمل کنه. تو مگه نگفتی که این خونه رو ول کنم و برم؟ آره من گفتم، اما نگفتم بهت برو خودتو بکش. اگه تو چیزیت میشد من هیچ وقت خودمو نمیبخشیدم. تا وقتی که اینجا زندگی میکنی به سرتم نزنه همچین کارایی کنی. وگرنه چی؟ وگرنه من خودم میکشمت. اذیت کردن دیگران رو دوست داری نه؟ ولی مامان اون که آدرس خونمونو میدونه. اگه اون اومد اینجا چی؟ من خیلی میترسم مامان. من خیلی میترسم. تو نگران نباش عزیز دلم. چطور نگران نباشم؟ اگه اون اینجا بیاد پس زندگی کردن تو این محله برامون سخت میشه. ما این خونه رو ترک میکنیم. مامان شما چی میگین؟ میدونم این خونه چقدر براتون با ارزشه. دخترم هیچی به اندازه تو برام با ارزش نیست. پس نگران هیچی نباش. وقتی من هستم تو هیچیت نمیشه. ما یه جای دورتر از این میریم، جایی که پیدا کردنمون براش خیلی سخت باشه. اما مامان اگه اونجا اومد چی؟ کی میخواد بهش بگه آخه؟ تو مگه خودت نگفتی که خونه ای رو دیدی که فقط زود به اون املاکی زنگ زد؟ ما همین فردا از اینجا میریم عزیزم. باشه ما از اینجا میریم، نگران نباش. مامان شما چقدر خوبی. اگه شما نبودین چی کار میکردم؟ اینی دختر گلم گریه نکن. وقتی من پیشت باشم اون نمیتونه کاریت کنه. پاشو آفرین، پاشو دست و روتو بشور. من بهت گفتم دیگه هیچی نمیشه. برو آفرین دختر گلم. من باید این ویکی رو یه کارش کنم. اینجوری حتی اینی نمیتونه ازدواج کنه. ولی آخه چی کارش کنم؟
تو خوبی؟ من خوبم. چه نیازی بود این کار رو انجام بدی؟ تو داشتی من از خونت بیرون مینداختی. معذرت میخوام مینا. من اینو نمیخواستم، اما علی منو مجبور کرد. من میدونم تو نیازی نیست شرمنده بشی. بهم یه قولی بده. چه قولی؟ که دیگه بعداً همچین کاری نمی کنی. امروز اگه چیزیت می شد من به دایی و زندایی چه جوابی می دادم؟ اگه بلایی سرت می اومد من چی کار می کردم؟ اگه تو چیزیت می شد من هیچ وقت خودم رو نمی بخشیدم. من چم شده بود؟ من باید خودم رو کنترل می کردم. و اگه تمنا چیزیش می شد من می تونستم خودم رو ببخشم؟ نه نمیتونستم. نمیدونم حسنا از اون رفتارم چه برداشتی کرده باشه. من باید خودم رو کنترل کنم. فقط یه اشتباهم میتونه این آرامش زندگیمو از بین ببره و من باید از تمنا دور باشم. تمام. خانم جان چیزی براتون بیارم؟ نه کریم من چیزی نمیخوام، ولی از مینا خانم بپرس. ایشون تو اتاقن، درم باز نمیکنن خانم جان. باشه درسته، چند دقیقه دیگه بپرس. خیلی حواست بهش باشه، مهمون خاصمون هستن. چشم خانم. منم گاهی به چه چیزایی فکر میکنم. مینا الان آشفته است و من نباید ازش عصبانی بشم. آخه بین اون دوتا یه رابطه قدیمی بوده و مینا نمیتونه اونو فراموشش کنه. من نباید به اون دوتا شک کنم. علی منو خیلی دوست داره و مینا اون که عزیزمه، اون امکان نداره ناراحتم کنه. بیا تو.
تو اینجا؟ چیه؟ خوشت نیومد؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم ازت تشکر کنم. تشکر برای چی؟ تو امروز جونمو نجات دادی و به همین حسو دادی که هنوزم چقدر منو دوست داری. تا برات سوء تفاهم شده. سوء تفاهم شاید واسه حسنا پیش بیاد علی کاظمی، ولی برای من نه. वो मेरे बेवफा हो के तुझसे जुदा दिल बना एक अंगारा यार